صفایی تولید کننده انواع اره‌های نواری فولاد بورد، پروفیل، آهن‌بر هستش. این سایز دستگاهی که می‌بینید 1 متر 10 تا 1 متر 30 هستش که برش میده و وارد کننده انحصاری سریع برش و لوله موبیل هستش. از سایزهای 220 تا 2100 به بالا که سفارشی هست. از کارت تمام بدید.